اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک مشکلی که بسیار خطرناک در نظر از ما در منی سوسایتی از ما و مخصوصا منی جوان ها که رواج پیدا کرده او مسئله تیک توک است و چی بچه بگر چی دختر بگر بسیار نازیبا و بسیار کارهای غلط و پست انجام میدن و برای مشهوری از خود و برای که چند لایک یا چند فالوورز جمع کنن واقعا بسیار خطرناک حرکات انجام میده. این کارها که انجام میشه نه فقط که برای ذاتی از شخص یا برای ذات از دختر که بی‌حیایی و بی‌حجابی را درو نمایش میده و از طریق تیک توک و او لبای خشور میده یا گانا گوش مونه یا گانا میخانه یا کار دیگه مونن جمله مگن. این فقط برای خود از لحاظ قبر و قیامت و از لحاظ فیلم نیشی بسیار زیاد نقصان ده هست، بلکه برای معاشره این بسیار خطرناک است واقعا و برای پورا قوم و برای نو نسل از ما و متاسفانه انسان میگرنه که موخ اکاونت تیک توک هم نداره یعنی که در فیسبوک گو بعضی برادران که جوان هامو کلیپ را کسی زونجی دانلود کرده و دوباره اپلود مونه یک سرسری در من نیوز فید انسان ما یادم واقعا بیخی ما حیران میشم، واقعا ما بیخی ترس میخورم که هر خدایا مو در کدام سمت رئیس تی مو در کدام طرف کست رئیس تی مو ای چی بدبختی مو شمار کست گرفته و ای چی مصیبت مو شمار دربار گرفته که مو شمار از این مصیبت ها گرفتار شدیم. خدایا او داستانی چیل دخترو چی کار شد، او داستانهای اقدارهای قومی از ما اونها چی کار شد. برحالی کلانی شوز است ما ایران استم که واقعا بعض اوقات سوچ مونم که ما چطور رای زیر بگیری، چطور موی را کنترل کنی، مگر ای که فقط یک راه هست که والدین خودش توجه کنه، امی برارهای از نه توجه کنه که بابا یعنی کار که درو منی واقعا صحیح نیست. ازوله به شما توخ که او بچه که خوش در یوروپ استم و بدنم نه او که از زن از خود خو که زن چیم در خالم سعید است ای کارها را که انجام میده من تیک توک و عجیب حرکات میده و حرکات مونن ما در نظر ما حیوانی حرکات است انجام میدن. بیخی آدم ایران ممنه غیرت که ختم شد و غیرت دینی که ختم شد، ویلیوز قومی را یا اخلاقی را که فراموش کرد، سوسایتی طرف یمزی تباهی و بربادی موره. از اولا با کار هم لحاظ فرهنگی مو شاید نکده باشی اوتر که باید کار مکدی سبسیچی و تزی چیزار مو باید میدادی ندادیم، لذا ای مصیبت و ای کرایسیس دامنگیری از مو شده و ای بحران مور در بر گرفته قوم از موره که مو میگنی درو تبایی درو مچاو که داری است و آینده نسلی از ما درو در خطر است. امیدوارم که برای ازی مو سیریس سوچ منیم، برای ازی مو سیریس پروگرام جور منیم، علما ششته برای ازی پروگرام جور منن و خود ازی خواهرار ما التماس منم که خدا را شما کارا نکین. واقعا به حجاب مویا معلوم میشه خو یک لبه جاغا لوچ کالای نازک اینها را مبشه انسان واقعا آدم حیران میشه که خدایا مو در کدام سمت رئیستی. پناه به ذات خدا از فتنه های آخر زمان. واقعا منی مطابق روایات این نشانیار که انسان توغ من از فتنه های آخر زمان است. پروردگار علم دسته های از مور بگره مو را از فتنه های آخر زمان مور بچاو کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.